ببخشید خیلی ترافیک بود. باشه اشکال نداره، به هر حال الان که اومدین. سلام علیکم. علیکم سلام پسرم، خیر باشه. مثلا شما دعوتش کردین، تعارفش کنید. آره بفرما داخل پسرم. بفرمایید. چرا؟ شما جایی نمی رفتین؟ شد دختر، مگه الان میتونم برم؟ از دست شما دامادو دعوت کردی، خب به من میگفتی. تدارک میدیدم همه جای خونه چقدر کثیفه. دارم بهتون میگم من دعوتش نکردم. پس کی دعوت کرده؟ من چه؟ من دعوتش کردم، دعوا نکنید. چرا؟ خب این دوتا قراره ازدواج کنن، اگه یه بار همو ببینن خب چی میشه ها؟ شما برید با دومادتون که اونجا نشسته یکم حرف بزنید. شما چایی دم کنید، منم برم حنا رو بیارم. خب برید دیگه، زود باشید. نمیدونم تو چرا همیشه شلخته و پریشونی. هاشو عجله کن بریم پایین. یه لباس خوبم باید بپوشی. چرا؟ این خوبه، همینو بپوش. بابا میگه بیا پایین، داداش عظیم اومده. زود باش اینو بپوش. عجله کن، پاشو بپوش، زود باش. چی کار میکنی؟ پاشو الو، بپوش اینو. آره زود باش، سریع. کارو چطور پیش میره پسرم؟ خدا رو شکر. کاشف خوبه؟ بله. شما چطورین؟ خدا رو شکر الان خوبم، حالم یکم بهتره. من الان میام پسرم. چی شده دختر؟ چی کار میکنی؟ با عظیم نشستم. باشه درسته، اما فعلا از اینجا برید. من اینجام؟ ها؟ پیش عظیم؟ نه خیر، یه جای دیگه برید. از اینجا برید، پیش اون نشینید. برید تو اتاق پیش مامان. این چه حرفیه میزنی دختر؟ حنا داره میاد پایین بابا. جلوی شما نمیتونن حرف بزنن، راحت نیستن. من راضی نیستم، تو کار خوبی نمی کنی. نه بعداً دوام کنید، الان برین لطفاً. برین. میدونین چقدر سخت بابا صدیقی رو فرستادم؟ برای شما چه کاری که نباید بکنم. ایوا بفرما، اومدش. سلام علیکم. علیک سلام. بشینید. بفرمایید لطفاً. ای بابا، من نمیدونستم که فرش خونمون اینقدر قشنگی که شما سرتون رو پایین انداختین و اونو دارین میبینین. ببینین شما دوتا محض رضای خدا با هم دیگه حرف بزنید لطفاً. نقشه منو خراب نکنید ها؟ باشه من میرم. ممنون.